حالا که دیگه با دیوارها کامل آشنا شدیم و لایه‌بندی دیوارها را به صورت کامل یاد گرفتیم و ترسیم کردیم، بهتره با اکسنت وال ها هم آشنا بشیم. اکسنت وال یا دیوار شاخص برای ایجاد فوکال پوینت یا یه نقطه تمرکز در طراحی استفاده میشه. در مناظر مسکونی برای جلوگیری از یک نواختی طراحی، در محیط‌های تجاری، لابی هتل‌ها و مجتمع‌ها و اداره‌ها اکسنت وال رو به صورت هدفمند انتخاب و طراحی می‌کنن تا باعث جلب توجه افراد به محض ورودشون به اون مکان بشه، دچار سردرگمی نشن. اکسنت وال ها بسته به فضا متفاوتن، ولی میتونیم نکاتی رو برای طراحی اکسنت وال ها در نظر داشته باشیم. مورد اولی که میتونم بهش اشاره کنم اینه که رنگ و متریال اکسنت وال معمولا متفاوته. یعنی شما میتونین از چوب، سنگ، کاغذ دیواری و حتی متریال ارزونی مثل رنگی متفاوت با رنگ سایر دیوارها برای اکسنت والتون انتخاب کنید. حتی میتونیم با قرار دادن یک سری اکسسوری های دکوراتیو یه دیوار رو تبدیل به اکسنت وال کنید. یا حتی میتونید با گذاشتن چند تا تابلوی هنری و خاص یه اکسنت وال درست کنید. یا اینکه حتی اصلا متریال و رنگ رو تغییر ندید، با گذاشتن یه کنسول، آینه و یا ساعت دیواری خاصی اون رو تزیین کنید و اون دیوار رو به فوکال پوینتتون تبدیل کنید. حتی میتونیم با قرار دادن یک سری اکسسوری های دکوراتیو یه دیوار رو تبدیل به اکسنت وال کنید. و یا با گذاشتن یه پیانو در کنار اون دیوار و با نور پردازی خاصی اونجا رو به فوکال پوینتتون تبدیل کنید. و در منازل کوچیک از تیوی وال به عنوان اکسنت وال استفاده میشه. سعی کنید که در منازل کوچیک اکسنت والتون رنگش یا متریالش خیلی متضاد با سایر دیوارها نباشه، چون باعث میشه که فضا رو کوچیک‌تر کنه. برای اتاق خواب‌ها بهترین دیواریه که تخت جلوی اون قرار میگیره. ولی باید در نظر داشته باشید اگر اتاق خواب کوچیکی دارید، خیلی متریال و رنگ متفاوت و متضادی به اون دیوار ندید. در طراحی اکسنت وال باید به ورودی‌ها، درها، پنجره‌ها، راهروها و نور طبیعی فضا توجه بشه. حتی میتونیم یک پنجره رو به عنوان یک اکسنت وال در نظر بگیریم. براش یه پرده بلند در نظر بگیریم، جلوش یه صندلی بذاریم و یه میز خاص و اون مکان رو به عنوان فوکال پوینتمون در نظر بگیریم. دوستان، اگر تا به این لحظه ویدیوی مربوط به آموزش ترسیم دیوارها و لایه‌بندی دیوارها رو ندیدید، لینکش رو در دیسکریپشن میذارم، حتما ببینید و یه دیوار دکوراتیو خوب بسازید.